اسین، میخواستم یه حرف مهمی بهت بزنم. بگو. در واقع ازت کمک میخوام. کمک؟ چه کمکی؟ میدونی که این روزا مامان خیلی حالش خوب نیست. راستش دوباره مریض شده. میخوام ببرمش پیش یه دکتر حسابی که یه آزمایش کامل براش انجام بده. خب این که مشکلی نداره. میتونی مامانتو ببری پیش یه دکتر خوب. اسین، تو خودت میدونی که من به جز تو کسی رو ندارم و مامان انقدر درآمد نداره که بتونه پیش دکتر خوب بره که تشخیص درست بده. واسه همین نمیره آزمایشا رو بده. حنا، این چه حرفیه که میزنی؟ مامان تو مامان من هم هست. این کجاش خجالت کشیدن داره؟ ببین، یه کاری کن، برو دست چکمو بیار و هر رقمی که دلت خواست توش بنویس و مامانتو ببر یه دکتر خوب. الان میارم، خودت بنویس. من که راستش اصلا از این کارای بانکی سر در نمیارم. بیا. بفرما. اگه پول بیشتری لازم شد لطفاً بهم بگو. اصلاً خجالت نکش. اسین، خواهش میکنم منو واقعا ببخشی. قبل از ازدواج همش اذیتت میکردم. الانم به خاطر این مریضی مامانم. اشکالی نداره حنا، ما یه خانواده ایم. ممنونم. چرا چایی تو نمیخوری عزیزم؟ مشغول حرف زدن با تو شدم.